سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. من حامد کرباسی هستم و این آموزش فصل دوم کتاب دیزاینینگ دیتا اینتنسیو اپلیکیشنز نوشته مارتین کلبمن هست. خب ما در فصل پیش، یعنی در واقع در فصل یک، در رابطه با یک سری از مفاهیم صحبت کردیم مثل مقیاس پذیری یا همون اسکیلبیلیتی، مینتینبیلیتی، یه سری مفاهیم پایه که در واقع به عنوان نقطه شروعی برای کتاب بودن. توی این فصل یه مقداری در رابطه با دیتا مدل ها صحبت میکنیم. اینکه خب وقتی شما یک مسئله در واقعیت دارید، این مسئله زمانی که میخواد بیاد به شکل دیتا و اینفورمیشن در واقع میخواد بیاد مدل بشه، چه راه حل ها و روش هایی داره که قاعدتاً جاییه که ما رو با ریلیشنال دیتابیس ها و انواع دیگه دیتابیس هایی که وجود دارن مثل داکیومنت بیس ها یا گراف لایک دیتابیس ها در واقع ما رو آشنا میکنن. در بخش دوم در این فصل ما در رابطه با کوئری لنگویج ها صحبت میکنیم. این که ما وقتی میخوایم بریم این دیتا ها رو قاعدتا از داخل این دیتابیس ها که حالا به هر نحوی نگهداری شدن فچ بکنیم، با چه رویکردها و چه روش هایی در واقع روبرو هستیم. خب همونطور که گفته شد در فصل اول ما یه مقدار در رابطه با ریلیشنال دیتابیس ها و داکیومنت دیتابیس ها صحبت میکنیم. اما بحث اول اینه که کلا ما وقتی میخوایم یک دیتایی رو بیان بکنیم و میخوایم بیایم در رابطه با اطلاعاتی صحبت بکنیم، اینو میتونیم در چندین لایه در نظر بگیریم. مثلا اینکه قاعدتا یک اپلیکیشن وجود داره که من میام با این اپلیکیشن ارتباط میگیرم از طریق یک API. خود این اپلیکیشن این دیتایی رو که الان داره به یک نحوی میخواد بره ذخیره بکنه. این دیتایی که حالا داخل یک دیتابیسی هم قاعدتا میخواد بره ریخته بشه، نحوه ذخیره سازی ما و ریپرزنت ما از اون دیتا متفاوته. مثلا من میتونم به صورت جداول مختلفی در یک دیتابیس ریلیشنال نگهداری بکنم، یا میتونم به صورت جیسون یا XML در دیتابیس داکیومنت بیس نگهداری بکنم، یا مثلا میتونم به شکل گراف بهش نگاه بکنم. اینکه نگاه من به اون دیتا چی هست در واقع تو این لایه و در این چپتر در واقع در موردش صحبت میشه. اما در فصل بعدی ما در رابطه با یک لایه پایینتر صحبت میکنیم. اینکه خود این دیتا ها به چه شکلی انکد میشن و روی دیسک ذخیره میشن، که حالا به صورت یه سری بایت ما در واقع داریم اینها رو نگهداری میکنیم. و واقعا لایه آخرش هم که دیگه لایه فیزیکی هست. فیزیکی اینکه حالا به صورت یک سری سیگنال الکترونیکی روی SSD یا HDD در واقع داره ذخیره میشه، که خب دیگه خارج از موضوع این کتاب هست. خب پیش از اینکه ما بریم مستقیم وارد خود بحث ریلیشنال دیتابیس ها و داکیومنت دیتابیس ها بشیم، بد نیست که به تایملاین نگاه بکنیم. به یک تایملاینی که انواع مدل هایی که برای دیتا ها داده شدن در طول زمان به چه شکلی بوده. اول از همه ما با کامپیوترهای مین فریم برخورد میکنیم. نسل اولی که در واقع وظیفهشون یه سری ترانزکشن ها و بچ پروسسینگ هایی بوده. خیلی حرف از مدل اینجور جاها زده نمیشه. میرسیم به سال 1970، جایی که ادگار کات مقاله ریلیشنال مدل ها رو میده و خب واقعا انقلاب ایجاد میکنه در ایده‌ای که میشه نسبت به بیان دیتا داشت. قبل از اینکه بپردازیم به بقیه مدل ها، بد نیست که وایسی میکنم روی ریلیشنال مدلی که خود ادگار کات میده و مقاله‌ای که میده. من مقالهش رو گذاشتم و پیشنهاد میکنم که شما هم برید و مقالهش رو در واقع پیدا بکنید و استفاده بکنید و مطالعهش کنید. به خصوص بخش مثلا مثل اینتروداکشنش رو، به خاطر اینکه ما رو آشنا میکنه با نگاهی که در واقع ایده پرداز داره با اون شرایط و اون آلترناتیو هایی که در رابطه با اون دیتا بودن، در رابطه با اون مدل ها بودن، و اینکه اون نسبت به رقبای خودش، نسبت به ایده های موجود چی تو سرش بوده و چطور اومده این مدل رو بیان کرده، چرا فکر می‌کرده این مدلش میتونه از اون مدل ها بهتر باشه. و دونستن همچین چیزی خیلی به نظرم جالبه و اصلا هم خالی از لطف نیست. خیلی از ایده هایی که ما الان میبینیم که همچنان هم انقدر دارن استفاده میشن، مال 5 سال پیش و 10 سال پیش و اینا نیستن، خیلی سابقه طولانی مدتی دارن. همین ریلیشنال مدل مال 50 سال پیش مقالش. در ادامه هم در فصل‌های جلوتری که میریم همچین رویکردی رو خواهیم داشت. یعنی ما مقالاتی برمیخوریم که مال 1980 1990 و خوندن اونها خیلی به ما کمک میکنه که نگاه اون آدم ها رو به مسائل موجود بدونیم
و اونها دقیقاً چی رو میخواستن برن حل بکنن و در طراحی‌های فعلی ما هم این نگاه خیلی کمک میکنه. برگردیم به خود بحث همین تایملاینی که داشتیم. 1970 ریلیشنال مدل مقاله ادگار کات میاد. 1970 تا 80 مدل هایرارکیال یا مدل سلسله مراتبی گفته میشه به عنوان یک مدلی که عملاً آلترناتیوی هست بر همون ریلیشنال مدل برای حل یه سری از مسائل. 1970 تا 80 مدل شبکه‌ای یا نتورک مدل آورده میشه برای یه سری از مشکلاتی که هایرارکیال مدل داشته. 1990 آبجکت دیتابیس ها میان، 2000 XML دیتابیس ها و بالاخره 2010 نو SQL دیتابیس ها میان که جلوتر هر کدوم از این مدل ها رو البته اصلی هاشون رو صحبت میکنیم در موردشون. برای اینکه ما یه مقداری دید بهتری پیدا بکنیم به این قضیه، در واقع به این که این مدل هایی که در واقع داریم در موردشون صحبت میکنیم چطور میان و یک مسئله رو مدل میکنن، یه مثالی رو خواهیم داشت. فرض کنید که ما میخوایم یه بانک رزومه‌ای داشته باشیم، کلی رزومه داریم، اینا رو میخوایم بریم روی یک دیتابیسی ذخیره بکنیم. به شکل‌های مختلفی میتونیم این دیتا رو ذخیره بکنیم. اول از همه که دیتایی که باش روبرو هستیم چیا هست؟ قاعدتاً اسم اون شخص هست، یه سامری که از خودش اومده نوشته، کانتکت اینفویی داره برای اینکه ما بتونیم با اون شخص ارتباط بگیریم، سوابق کاری که تا الان داشته، سوابق تحصیلیش چیا بوده، احتمالاً یه عکس پروفایلی هم داره که ما یک جا نگهداری می‌کردیم، می‌خوایم یه لینک چیزی بهش بدیم. اینا میشن اون اطلاعاتی که ما می‌خوایم ذخیره بکنیم. این اطلاعات رو به شکل‌های مختلفی میشه ذخیره‌اش کرد. یکیش در واقع همین ریلیشنال مدل هست. یعنی من میتونم بیام بگم که اوکی، من میام جداول مختلفی میام بسازم. مثلا یکی از این جدول‌ها جدول یوزر تیبل هست که در واقع اطلاعات اصلی خود یوزری که اون رزومه رو داره نگهداری میکنم، مثل اسمش و لینکش مثلا به عکسی که داشته و اینها. یه جدول اصلا دارم برای مناطق مختلفی که در واقع وجود داره، چون قاعدتا من وقتی مثلا میگم که کانتکت اینفو من مال یه نفری هستم که اهل تهرانم یا اهل ایرانم، خود یک ریجن محسوب میشه، یک ناحیه‌ایه که میتونه یک جدول جداگانه‌ای داشته باشه و یوزره بره به این ریفرنس بزنه. شرکت‌های مختلف خودشون میتونن یک جدول داشته باشن، باز دوباره به اون ریفرنس میخوره، جایی که الان من دارم کار میکنم یا سوابقی که قبلا داشتم، جایی که تحصیل کردم، دانشگاه‌ها و مدارس و اینا خودشون میتونن جدول جداگانه داشته باشن و به همین ترتیب و با لینک و ریلیشنی که بین این جداول اتفاق میفته من میتونم بیام دیتا رو در واقع بیان بکنم، که این همین مدلی هست که در واقع اینجا باش صحبت کردیم. فرض کنیم این رو به عنوان آپشن یک ریلیشنال در نظر بگیریم. یه مسئله که اول خوبی این روش چیه؟ اینکه خیلی راحت قابل فهمه، خیلی راحت قابل مدل هست. اما یک مسئله‌ای داره که اصطلاحاً بهش میگن ایمپیدنس میسمچ یا عدم تطابق امپدانس. لغتش هم خیلی از مدارات الکترونیکی، این امپدانس اینا خیلی از مدارات الکترونیکی گرفته شده. شما دو تا مدار رو می‌خوای با هم دیگه وصلش بکنی، اگه امپدانسشون با هم دیگه نخورده و اینها میتونه مشکل زا باشه. داستان از این قراره که اوکی، من این دیتایی که میخوام نگهداری بکنم توی دیتابیس و اینا اوکی راحته، ولی در سطح اپلیکیشنم وقتی که میخوام بیام از این دیتا استفاده بکنم، وقتی دارم کد میزنم احتمالاً با مشکل بخورم، چون اون تیبل ها رو چطوری بیام مدلشون بکنم با اون فضایی که داخل کدم دارم انجام میدم. اگر که با زبانهای غیر شیگرا طرف باشم، مثل فانکشنال و چه میدونم زبانهای ساختاری یافته و اینها که خودش اصلا دردسر خودش داره اصلا تفکر اونجوری، زبان شیگرا باز یکم کار راحت میکنه از طریق مثلا یک مفهومی که خب خیلی هاتون حتما آشنایی دارین، ORM Object Relational Model، این که دقیقاً سعی میکنه این گپ رو حل کنه. یعنی مفهوم ORM در شیگرایی و Object Oriented و زبانهای Object Oriented که کاملا موجوده دقیقاً همینه، برای اینکه سعی کنه که اون فضای ریلیشنالی که در دیتابیس وجود داره رو گپش رو با آبجکت اورینتدی که توی زبان برنامه‌نویسی وجود داره مرتفع کنه و این رو به هم دیگه وصل کنه. خود این مسئله که شما مجبور باشی یه همچین اتصالی برقرار کنی و البته در شیگرایی میتونی کارو بکنی، در زبان غیر از اون خیلی کارت سخت‌تر میشه. یکی از واقعیتش درابک‌هایی هست که میشه در نظر گرفت برای در واقع ریلیشنال مدل. اما من میتونم این خود ریلیشنال مدل ها رو میتونم یه لول بیام راحت ترش بکنم. مثلا اینکه دیتاهایی که میخوام بیام نگهداری بکنم رو به صورت جیسون نگهداری بکنم.
به جای اینکه بیام تیبل بکنم، خب میخوام بیام دیتاهای پیچیده‌تر نگهداری بکنم، یه مقداری اصطلاحا مفهوم دینورمالایز رو داشته باشم. یعنی اینکه چند تا تیبل با هم دیگه ترکیب بکنم، احتمالاً که قطعاً با اپلیکیشن دیتا روبرو خواهم بود. ولی هر ردیف دیتا یک جیسانی داشته باشم که دقیقاً اون اطلاعاتی که تو اون رزومه بوده رو بیام به صورت اون جیسان بیام ذخیره بکنم. نمونهش هم الان دارید داخل اون عکس می‌بینید. یه آپشن دیگه‌ای که وجود داره اینه که من بیام از مدل هایرارکیال استفاده بکنم، مدل سلسله مراتبی، مدل درختی. دقیقاً همونطور که تصویر مشخصه، خب هر یوزر من میتونم بگم که دیتاش رو به این شکله که اون یوزره احتمالاً یه سوابق تحصیلی داره، خود اون ادویکیشنش به سوابق تحصیلیش هست، در مدارس مختلف یا دانشگاه مختلف هست، خود اون دانشگاه به هر حال یه آدرسی داره، یه اسمی داره، یه تاریخ شروعی داره، یه پایانی داره. دقیقاً یک ساختار درختی طور و سلسله مراتبی به دست میاد. خیلی شبیه همون آپشن قبلیه دیگه، یعنی دقیقاً جیسان هم یک ساختار نستدی داره که شما در واقع دیتا رو دارید به صورت تو در تو نگهداری میکنید و ایده هایرارکیال دقیقاً همینه که شما در واقع دیتا ها رو دارید به صورت یک درختواره‌ای در واقع دارید نگهداری میکنید. ایده کلا داکیومنت بیس مدل ها و دیتابیس های مثل مونگو دی بی این هم که جلوتر می‌بینید دقیقاً از همین گرفته شده، یعنی از هایرارکیال ها دقیقاً گرفته شده که خب خودشون عملاً مبتنی بر در واقع انکودینگ های مثل جیسان هستن. یه نکته‌ای که در رابطه با این هایرارکیال وجود داره اینه که گوی رقابت رو به ریلیشنال مدل ها در همون دهه ها، در همون 1970 80 اینها که ارائه میشن میبازن و دلیل اصلیش به خاطر بحث منی تو منی ریلیشنشیپ ها هست. داستان از چه قراره؟ داستان از این قراره که دیتا هایی که ما داریم یا وان تو وان ریلیشنشیپ هستن، یعنی یک در واقع لینک یک به یکی بین دیتا ها وجود داره، یا وان تو منی ریلیشنشیپ، مثلا اینکه خب خود من الان بهتر اینجوری بگم یک دبیرستان عملا چندین تا یوزر در واقع دارن توش تحصیل میکنن، یک ارتباط وان تو منی وجود داره، یک دبیرستان، یک مدرسه کلی دانش آموز وجود داره، یک دبیرستان کلی دانش آموز، یک عبارت وان تو منی ریلیشنشیپی وجود داره. شما مادامی که دیتا رو دارید به این شکل، یعنی به وان تو منی در واقع دارید مدل میکنید و دارید نگهداری میکنید، یه سری خوبیایی داره، یه سری بدیایی داره. یکی از بدیاش اینه که شما اگر بنا شد این دیتا، فرض کنید بانک رزومه که من دارم نگهداری میکنم، اگر بنا شد اسم این مدرسه رو بردارم عوض کنم، در تمامی ردیف هایی که این یوزرها اومده دیتا هاشون تعریف شده باید برم اسم این مدرسه رو عوض کنم. و این نکته دیگه این که قطعا داپلیکیشن دارم، یعنی اسم مدرسه 100 جا تکرار شده، تغییر دادنش هم خودش داستان داره و خب همون مبحث داپلیکیشن ها همینایی هم که گفتیم مطرحه. چون این چیزی توی در واقع دیتابیس های ریلیشنال چطور داره هندل میشه؟ اینکه شما دارین داخل تیبل های مختلفی نگهداری میکنین، بنابراین اگر یک جا بخوایم برین فرض کنین اسم یه مدرسه رو عوض بکنین، فقط اون تیبل میرین اون رکورد رو عوض میکنین، بقیه خود به خود چون دارن لینک میزنن به این، چیزی در اونها عوض نمیشه، ریفرنس اونها که عوض نمیشه که فقط اسم اون مدرسه عوض شده. این یه مفهوم در واقع منی تو منی ریلیشنشیپی وجود داره. شما به راحتی میتونید یک ارتباط منی تو منی که بین مدارس مختلف و آدم‌های مختلف وجود داره رو بیاید مدل بکنید، چیزی که در واقع دیتابیس های هایرارکیال که وان تو منی دارن همیشه نگاه میکنن مثلا رو به خاطر اون بحث درختوارشون، در واقع خیلی کار سختی میشه، چه مدل کردنش، چه تغییراتش، چه مینتین کردنش. و این داستانی هست که در واقع تو این دیتابیس ها موجوده. یه مثال دیگه هم بخوام بزنم، تصور کنید که من حالا تو همین مثلا لینکدین شما یک نفر میاد برای شما یه ریکامندیشن مینویسه، اون ریکامندیشنی که توی صفحه شما عملا میاد نشون داده میشه، قاعدتا شما انتظار دارید که فرض کنید میرید هاور میکنید روی اون ریکامندیشن اون شخص، یا همونجا اصلا توی همون نگاه اول دارید نگاه میکنید یه سری اطلاعات از اون آدم نشون داده بشه، اسمش، چه میدونم فامیلش، اینکه الان داره آلردی کجا کار میکنه، یا اینکه اصلا لینکی که به عکس پروفایلش میخوره. توی حالتی که شما وان تو منی دارید نگاه میکنید، اون ریکامی که اون آدم داده اوورده برای شما داده، اطلاعات خود اون آدم هم داخل اون ریکامه باید عملا قرار داده بشه و داخل اون داکیومنت اصلی صفحه شما باید گذاشته بشه.
همین که خود اون اطلاعات عملا اطلاعات سنگینی هستن، ممکن اطلاعات کمی نباشن، پس برای شما بخواید برید یه فیلد جدید اضافه کنید. مثلا تا الان داشتید ریکام اون آدم فقط اسمش رو نشون میدادید، حالا میخواین برید موقعیت فعلیش هم نشون بدید، موقعیت شغلی فعلیشو، یا عکسش هم الان میخواین برید نشون بدید، اضافه کردن خود همین داستان داره. یا اینکه شما الان طرف اومده عکسش رو عوض کرده، یا چه میدونم موقعیت شغلی فعلیش رو عوض کرده، شما میخواید برید بگردید به خاطر تغییری که اون آدم داده، ریکامی که تو همه داشته برید اونا رو هم آپدیت کنید. میتونید تصور کنید اپلیکیشن کدها چقدر میتونن پیچیده بشن. این باز دوباره جزء مفاهیم منی تو منی هست که میگم ساختار و کار سخت میکنه توی دیتابیس های سلسله مراتبی. همینجا من لغتش هم آوردم دینورمالیزیشن، دقیقا همون مفهوم در واقع برقرار هست، نورمالیزیشن و دینورمالیزیشن. شما هر چقدر تلاش میکنید که دیتا رو تفکیک بکنید بر اساس ماهیتی که دارن توی تیبل های مختلف، دارید نورمالیزیشن انجام میدید. احتمالاً در واقع اتفاقی که برای شما میفته اینه که مجبورید جوین های مختلف رو بزنید، یعنی بعدیش اینه که مجبور میشید جوین های مختلف رو بزنید برای اینکه یک کوئری خاصی رو داشته باشید. اما از اون طرف هم یک تغییر پدر شما رو در نمیاره و برعکس. دینورمالیزیشن کمکی که به شما میکنه اینه که شما میتونید دیتا رو یک جا داشته باشید، احتمالا شاید گاهن کوئری های ساده تری بزنید، پرفورمنس بهتری بگیرید، ولی از اون طرف هم غالبا دو اپلیکیشن خواهید داشت یا یک تغییر مجبوره که در چندین جای کلی رکورد بره پیاده بشه. به خاطر مشکلاتی که هایرارکیال داشت اومدن مدل نتورک رو دادن یا مدل شبکه‌ای که توسط یک کمیته به اسم کداسیل در واقع اومد ارائه داده شد. مدل در واقع نتورک مدل یک تعمیم یافته در واقع هایرارکیال مدل هست و بسیار شبیه مدل گراف، در واقع گراف خیلی شبیه اینه. و وقتی بخوایم ازش صحبت کنیم به این شکلی که خب شما تو اون حالت درختی که دیدید، هر کدوم از اون چایلد هایی که ما داشتیم صحبت می‌کردیم، حالا تو همون مدل قبلی، تو همون اسلاید قبلی نگاه کنیم، هر کدوم از چایلد ها صرفاً یک پرنت دارن. ولی شما در مدل در واقع نتورک، شما یک چایلد میتونه چند تا پرنت داشته باشه، یعنی دقیقاً شما میتونید یک گراف داشته باشید. نتیجهش این میشه که شما فرض کنید اگر من همون مسئله ریکامندیشن رو بخوام بهتون بگم، اون دیتایی که فرض کنید به عنوان ریکام گفتیم رو دقیقاً داریم امبد میکنیم داخل داکیومنت اون آدم، حالا جیسون یا به هر شکلی. به جای اینکه بیایم این کار رو بکنیم، خود اون شخص الان یک در واقع انتیتی داره، یک گرهی داره، یک نودی داره که اومده یک ریلیشنی خورده به عنوان ریکامندیشن به من، و من میتونم از این طریق اگر میخوام دیتای من میخواد بیاد لود بشه، من از طریق اون لینک ریکامندیشن میتونم برم سراغ یوزر اون آدم و برم دیتای اون رو لود بکنم. میگم تفکر این که جدول خواهم داشت و ارتباط ریلیشنال رو بهشون دارم خیلی گراف دارم فکر میکنم. یعنی میگم هر یوزر میتونه یک نود باشه، ارتباط بین یوزرهای مختلف میتونه به شکل‌های مختلفی باشه، یکیش اینه که برای همدیگه ریکامندیشن میدن، از طرفی مثلا فرض کنید که سازمان‌های مختلف، شرکت‌های مختلف هم نودهای خودشون رو دارن در این شبکه، که من اگر که عضو اون سازمان بوده باشم در واقع توی اون شبکه باز دوباره یک عضویتی دارم و یک لینکی به اون شبکه خوردم. میگم عین ساختار یک گراف هست. اما نکته که این وسط وجود داره این هست که این ساختار گرافی که داریم صحبت میکنیم یک مشکلاتی داشته. این که خب خیلی ساختار پیچیده بوده، یعنی پیاده سازیش خیلی پیچیده شده بوده. دلیلش هم اینه که به شکل گرافای فعلی نگاش نکنیم، مجبور بودن برای پیاده سازیش برن از یک مفهومی به اسم اکسس پث استفاده کنن. یعنی شما می‌خواستی از یک یوزر بری سراغ یک یوزر دیگه در اون شبکه، یا از یک سازمان یا از یک ادویکیشنی، تو همین مثالی که داریم میزنیم بری سراغ چه میدونم یک ادویکیشن دیگه‌ای، مجبور بودی از این مفهوم اکسس پث استفاده کنی و بین اینها جابجا بشی. و این اکسس پث ها هم خیلی شبیه پوینتر ها توی برنامه‌نویسی اومده بودن، شبیه سازی شده بودن، کار دیولپر رو در توسعه خلاصش خیلی سخت کرده بودن. یعنی یک توسعه دهنده میخواست بیاد یک اکسس پث جدید تعریف بکنه، پدرش در می اومده. این داستانی بوده که عاملی میشه که نتورک مدل علیرغم ویژگی ها و توانمندی هایی که داشته، عملاً اون هم گوی رقابت رو به ریلیشنال مدل ببازه، در حالی که البته گفتم به خاطر همین ویژگی‌هایی که داشته میتونست منی تو منی ریلیشنشیپ رو هم مدل بکنه. و بالاخره میرسیم به داکیومنت بیس مدل ها که داکیومنت بیس مدل ها خیلی شبیه هایرارکیال مدل ها هستند. دقیقاً از مفهوم دینورمالیزیشن استفاده میکنن که ما بیایم دیتا رو با هم دیگه ترکیب کنیم، یک جا نگهداری کنیم، که اصطلاحاً به این مفهوم دیتا لوکالیتی هم گفته میشه.
یه مقدار برای اینکه مشکل چیز رو حل بکنن، منی تو منی ریلیشنشیپ رو اومدن یه سری ویژگی‌های اضافه کردن. مثلا اینکه بیان بین دیتابیس های مختلفشون یا در واقع کالکشن های مختلف بتونن فورکی تعریف کنن که شما قابلیت جوین بین کالکشن ها رو داشته باشید یا قابلیت جوین بین دیتابیس های مختلف رو داشته باشید که عملا دیتابیس های مثل مونگو دی بی، ریثینک دی بی، کاش دی بی، اسپرسو دیتابیس های هستن که از داکیومنت بیس مدل ها در واقع دارن استفاده میکنن. همینجا که ما حرف از داکیومنت بیس مدل ها میزنیم، خب بحث نو اس کیو ال اولا مطرح میشه. دیتابیس های نو اس کیو ال، دیتابیس های نو اس کیو ال اول از همه این اسم از کجا اومده؟ اسم به خاطر یک هشتگی که توی توییتر زده میشه سال 2009 برای اینکه بخوان یه میتاپی داشته باشن، آدما بیان دور هم دیگه جمع بشن در رابطه با این مفهوم صحبت بکنن. اون اسم این هشتگ میمونه و عملا هر دیتابیسی که عملا دیگه الان چنین ویژگی هایی داره یه مقدار و شبیهش هست به دیتابیس های نو اس کیو ال گفته میشه که خیلی عبارت درستی نیست. عبارت درسته شاید not only SQL، به خاطر اینکه خیلی از این دیتابیس ها هستن که شاید ویژگی هایی که به خاطرش دور هم جمع شده بودن که در ادامه صحبت میکنیم، یعنی ویژگی های نو اس کیو ال که میگیم رو دارن ولی زبانشون عملاً زبان اس کیو ال، ولی شما نمیتونی یه ترم نو اس کیو ال رو بهش اطلاق بکنی، کوئریش عملاً داری اس کیو ال استفاده میکنی. اما اون ویژگی هایی که اینا به خاطرش دور هم جمع شده بودن چیا بوده؟ اینکه مثلا سعی کنن دیتابیس هایی که دارن در واقع توسعه میدن یه مقداری مقیاس پذیرتر باشه، به خاطر اینکه دیتابیس های ریلیشنالی که استفاده میشد با اسکیلبیلیتی خیلی در واقع مشکل داشت و به خاطر اینکه حجم دیتا ها خیلی داشت بیشتر میشد، حجم یوزرها خیلی داشت بیشتر میشد، تقاضاها به عنوان ریکوست خیلی داشت بیشتر میشد، عملا دیتابیس های موجود خیلی وقتا ممکن بود که مشکل بخورن. پس یه چیزی که عملا دور هم دیگه جمع شدن در موردش صحبت بکنن همین بود، اینکه کلا مقیاس پذیریشون رو بیشتر بکنن یا دیتابیس هایی رو توسعه بدن که از نظر لایسنس در واقع توی لایسنس اوپن سورس بخونن، آدمای مختلف بتونن روی اونها کانتریبیوت داشته باشن و عملا به صورت فری هم حتی بتونن ارائه بدن. یه سری کوئری هایی که میخوام میان روی این دیتابیس ها بزنن، کوئری هایی باشه که به حسب نیاز موجودی که اون موقع به وجود اومده بوده پاسخگویی بهتری داشته باشه. چی مثلا؟ اینکه بخش خوبی از این دیتابیس های شکل میگیرن حول مفاهیم آنالیتیکس اتفاق میافتن یا همون اولپ، به خاطر اینکه حالا ما در فصل بعدی در رابطه با OLTP و اولپ بیشتر صحبت میکنیم، ولی یک مقایسه کلی داشته باشیم و یک صحبت خیلی خلاصه ازش بگیم. خب بخش خوبی از پروسس هایی که اون موقع اتفاق میافتاده در قالب OLTP بوده، یعنی شما یک ترانزکشنی رو می‌خواستی بری انجام بدی، مثل ترانزکشن مثلا بانک، درخواست های با ریسپانس سریع، کوتاه ولی خیلی مطمئن باید اتفاق میافتاد. بعد از این کار میکشه به این سمت که شما نیاز داری که کوئری‌های بزنی که احتمالاً کوئری‌های سنگین از جنس دریافت یه سری آنالیزها هست که اصطلاحاً همون مفهوم اولپ اون ایش دقیقاً به خاطر آنالیتیکس هست که شما میخوای بری یه سری آنالیزی انجام بدی، اگریگیشن های مختلفی رو میخوای بری پیاده بکنی و خب یه مقداری ساختار دیتابیس ریلیشنال برای اینجور کارا ممکنه که مناسب نباشه. یکی از مفاهیمی که اونجا در موردش صحبت میکنن اینه که دیتابیس های بتونن توسعه بدن که یه مقداری با این مفاهیم اولپ و کوئری های اینجوری بتونه بیشتر بخونه و حتی دیتا مدل هایی هم که در واقع دارن ارائه میدن یکم داینامیک تر باشه، یعنی دستشون بازتر باشه برای اینکه اینجور در واقع مدل ها و اون در واقع ریستریکشن هایی که وجود داره در دیتابیس های ریلیشنال سابق رو بتونن یه مقدار اینا رو در واقع سختگیریش رو کمتر بکنن و دیتا مدل های داینامیک تری رو ارائه بدن. این میشه در رابطه با این در واقع به وجود اومدن نو اس کیو ال دیتابیس ها. خب تا اینجا بریم یه مقایسه داشته باشیم بین ریلیشنال دیتابیس ها و داکیومنت بیس ها و ببینیم که از جهات مختلف عملکرد اینها چطور هست. خب اگه بخوایم یه سوال اول اصلا بپرسیم، اپلیکیشن کد تو اینها کدومش ساده‌تر در میاد بین ریلیشنال و داکیومنت بیس ها؟ اول از همه این هست که مدلی که ما داریم دیتا رو در واقع ازش صحبت میکنیم چی هست. اگر ما دیتا مدلمون به شکل وان تو منی باشه، قاعدتاً پرفورمنس ما و اپلیکیشن کد ما در داکیومنت بیس ها خیلی بهتره و خیلی هم ساده‌تر. ولی اگر عملا ما با مدل های منی تو منی روبرو باشیم، عملا ریلیشنال ها کار ما رو حداقل در اپلیکیشن کد خیلی وقتا ساده‌تر میکنن، در مینتین بعدش هم ممکنه کار ما رو راحت‌تر بکنن. پس این خیلی برمیگرده به اینکه وضعیت فعلی دیتا ما و کوئری‌هایی که می‌خوایم بهشون بزنیم چی هست. یه سوال دیگه این که از نظر اسکما،
یعنی اون در واقع شمایی که ما میخوایم بریم روی دیتا داشته باشیم و انفورس کنیم که ما میخوایم بریم از این شما استفاده بکنیم، از این اسکما استفاده بکنیم، کدومشون خیلی راحت تر هستن، انعطاف پذیرتر هستن. میتونیم بگیم که خب ریلیشنال ها عملا یک مفهومی دارن به اسم اسکما آن رایت، یعنی ما اسکما آن رید داریم. شما بالاخره یه دیتا رو وقتی میخوای بری بخونی یه شکلی داره که میخوای بری بخونی دیگه، به این شکلی که نیست که اسکما آن رید همیشه موجوده. اما اسکما آن رایت یعنی که شما وقتی میخوای بری رایت کنی جلوتو میگیره یا نمیگیره، میذاره هر دیتایی رو رایت بکنی یا نمیذاره. دیتابیس های ریلیشنال اینجوریه که کاملا اسکما رایت دارن، اجازه نمیدن شما هر دیتایی رو روشون رایت کنید مگر که تو اون ساختار بگنجه. ولی اگر شما با دیتایی روبرو باشید که از یک نقطه‌ای به بعد میخواید دستتون باز باشه، شما هر دیتایی رو فرض کنید که بخواید رایت بکنید و بعداً تا یک زمانی برگردید ساختار دیتای پیشینتون هم عوض کنید، خب دیتابیس های داکیومنت بیس خیلی دست شما رو باز میذارن چون عملاً اسکما رایت ندارن. مثلا شما توی مونگو دی بی یک کالکشنی دارید، یه سری داکیومنت های جیسون دارید نگهداری میکنید، شما میتونید از یک نقطه به بعد بگید که خب من میخوام فلان فیلدم به داکیومنتام اضافه بشه، حالا توی اپلیکیشن هندل میکنم که اون فیلد رو فرض کنید کسی که داره از این بین داره رید میزنه استفاده میکنه، اگه این فیلد رو دید چیکار بکنه، اگه ندید چیکار بکنه. یعنی شما در سطح اپلیکیشن دارید عملا هندل میکنید، با خودتون هم میگید من بعد از این مدتی برمیگردم داکیومنت های قبلیم رو هم اصلاح میکنم اگر نیاز شد. پس اینم از داستان اسکما فلکسیبیلیتی میشه. اما یه مفهومی که خیلی مهمه دیتا لوکالیتی هست که در موردش هم قبلا صحبت کردیم. اینکه شما کلا توی دیتابیس های داکیومنت بیس به خاطر همون ساختار وان تو منی که دارن، حالا توی مونگو دی بی اینا جیسون عملاً شما دارید نگهداری میکنید، نستد دارید نگهداری میکنید، شما تمایل بر این دارید که دیتا ها رو یک جا نگهداری بکنید. یعنی گفتم با دو اپلیکیشن روبرو هستین، عملاً دارین دینورمالایز میکنید، چند تا تیبل انگار دارید با هم دیگه یکی میکنید، یک جا نگهداری میکنید. یکی از خوبیاش اینه که دیتا لوکالیتی عملا خوبیش اینه که مثلا شما وقتی میخواید یه پیجی رو مثلا لود بکنید نیاز نیست برید کلی جوین بزنید، این دیتا ها عموما در یک یا دو تا داکیومنت جیسون داره پیدا میشه، همونا رو برمی‌دارید لود میکنید و کار تموم میشه میره. اما شما توی ریلیشنال مدل ها مجبورید عموما بین چندین تا تیبل جوین بزنید تا یک دیتا رو برید لود بکنید و از یه جهات‌های این واقعا میتونه خوب باشه به خاطر اینکه همون بحث نورمالیزیشن اینها، از این جهاتایی هم اگر تعداد این جوین بره بالا ممکنه شما رو عملاً با کاهش پرفورمنس روبرو بکنه. اما این نکته که وجود داره اینه که خود این دیتابیس ها چه داکیومنت بیس ها و چه ریلیشنال بیس ها در طول زمان یه مقدار به سمت همدیگه همگرا شدن. مثلا ریلیشنال دیتابیس ها از سال 2000 اومدن XML رو هم ساپورت کردن. یعنی شما XML رو تصور کنید که توی دیتابیس های ریلیشنال میتونید داشته باشید. جیسون رو هم اومدن اضافه کردن، پوستگرس از ورژن 9.3، MySQL از 57، IBM DB2 از ورژن 10.5، جیسون رو هم اضافه کردن برای اینکه شما اگر میخواید دیتا لوکالیتی داشته باشید یا این ویژگی دیتابیس های داکیومنت بیس رو بتونید توی اونها هم ساپورت کنید. و برعکس داکیومنت بیس ها اومدن یه سری ویژگی های ریلیشنال رو اضافه کردن. مثلا ریثینک دی بی اومد در واقع یه سری جوین های شبیه ریلیشنال رو اضافه کرد، یا مونگو دی بی اومد به درایورهاش در واقع یک ویژگی رو اضافه کرد که شما گفتم بین دیتابیس های مختلفش بتونید در واقع ریفرنس بزنید. این هم یک مبحث جالبه که کلا این دیتابیس ها هم یه مقدار به سمت همدیگه همگرا شدن. اینجا ما با یک مفهومی در واقع روبرو میشیم به اسم پلیگلات پرسیستنس. داستان این پلیگلات چیه؟ پلیگلات اول از همه مفهومش توسط نیل فورد در سال 2006 اومد گفته شد. اینکه شما در زبان‌های برنامه‌نویسی مختلف برای هر کدوم از اینها یک ویژگی دارن دیگه. مثلا شما چه می‌دونم پایتون ویژگی‌های خودش رو داره، سی ویژگی‌های خودش رو داره، سی پلاس پلاس ویژگی‌های خودش رو داره. حرف نیل فورد این بود که شما می‌توانید برای اینکه به یک هدفی برسید از ویژگی‌های این زبان‌های برنامه‌نویسی مختلف استفاده کنید به صورت ترکیبی و به اون هدفتون برسید. مثالش رو بگیم، خیلی از یه سری از پکیج‌های حالا دیپ لرنینگی که داخل پایتون استفاده میشن، پکیج‌های ماشین لرنینگ مثل سایکیت لرن، پکیج‌های در واقع حوزه محاسبات ریاضی که مثل نامپای اینها، اینا عملاً خیلی از این پکیج‌ها توی سی نوشته شدن و حالا با سایتون اونور به پایتون ربط پیدا کردن. شما دارین میرید تو داخل کدتون از اسکریپت پایتون استفاده میکنید ولی اون پشت پیاده‌سازی‌ها بعضاً سی هست. این دقیقاً مفهوم پلیگلات هست. یا مثلا ابزار ایمکس اینجوریه که
کرنلش عملا توی سی نوشته شده، ولی اون اسکریپت انجینی که شما ازش استفاده میکنید با زبان لیسپ نوشته شده. ترکیب از این زبانهای برنامه نویسی برای در واقع رسیدن به یک پرفورمنس مناسب و هم رابط کاربری راحت داره استفاده میشه. در دیتابیس ها هم اومدن یه همچین مفهومی رو آوردن به اسم پلیگلات پرسیستنس که حرفشون این بود که آقا شما در یک اپلیکیشن میتونید از دیتابیس های مختلف استفاده بکنید، یا اصلا بهتره که از دیتابیس های مختلفی استفاده بکنید برای اینکه بتونید به هدفتون برسید، به خاطر اینکه احتمالاً یک دیتابیس پاسخگوی همه نیازهای شما نباشه و شما لازمه که از ترکیب از دیتابیس ها استفاده بکنید برای اینکه بتونید به بهترین هدف و به بهترین عملکرد برسید برای رسیدن به هدف خودتون. اوکی، این از فصل در واقع اول، بخش اول که در رابطه با خود ریلیشنال دیتابیس ها صحبت کردیم. بریم سراغ بخش دومی که کوئری لنگویج هایی که موجودن برای اینکه ما بتونیم این دیتا ها رو در واقع از دیتابیس ها فچ کنیم و استفاده کنیم یا یک دیتا رو رایت کنیم روی اینها. نحوه ارتباط مستقیم در واقع هست با این دیتابیس ها. بیایم با یه مثال شروع بکنیم. تصور کنید که خب ما یه اقیانوسی داریم، تو این اقیانوس گونه‌های مختلف جانوری وجود دارن، کلی ماهی و چه میدونم لاک‌پشت و انواع اقسام موجودات وجود دارن. من میخوام بیام توی این اقیانوس کوسه ها رو پیدا بکنم. اینکه بیام یه همچین، فرض کنید یه دیتابیسی داریم که این گونه ها رو داره نگهداری میکنه، من میخوام بهش بگم آقا کوسه ها رو به من بده. نکته که وجود داره، دو جور در واقع دسته‌بندی وجود داره که من میتونم بیام همچین دیتایی رو فچ بکنم. شکل اول که در واقع در تصویر بالا موجوده اینه که من میتونم بیام یه کدی بنویسم که بیام بگم که خیلی خوب، من میخوام برم یه فور بزنم، یه حلقه فور داشته باشم به طول تعداد همه حیواناتی که داخل این اقیانوس وجود داره، برو نگاه کن هر کدوم که در واقع از خانواده کوسه ها هستن اونا رو بیا به من برگرد. اصطلاحاً به همچین نگاهی نگاه ایمپراتیو در واقع گفته میشه. شکل دوم اینه که من بیام بگم که آقا بیا یه سلکت استار بزن از هر چی چه میدونم حیوانه، بیا این فامیلیا، اونایی که فهمیشون شارکر رو بیا به من بده. اصطلاحاً به همچین حالتی دیکلراتیو گفته میشه. SQL جزء در واقع دستگاه دیکلراتیو هست. یک مقایسه در واقع بین دیکلراتیو و ایمپراتیو وجود داره. اینکه شما به طور کلی در ارتباط با دیتا اگر مجبور باشید بخواید برید یک اسکریپت بنویسید، یک کدی بخواید برید بنویسید، برای اینکه بخواید یه سری پردازش داشته باشید، فیلتری داشته باشید، ترانسفورمیشنی داشته باشید، نوشتن کد توسط شما یه خوبیایی داره یه بدیایی داره که هم حالت ایمپراتیو هست. بعدیش اینه که اولا سخت پیاده سازیش، یعنی شما به سادگی دیکلراتیو نیست که پا میشه میبینید یه دونه SQL مینویسید، یه مقدار خب سخت‌تر هست. ریدبیلیتی پایین‌تری داره، چیزی که شما نوشتین یک نفر دیگه میاد میخونه براش درکش ممکنه سخت‌تر باشه. عملا بهینه بودنش گردن شماست، یعنی اینکه شما چطور دارید اینو بهینه میکنید و بهینه بنویسید که خیالتون راحت باشه که چه از نظر مموری چه از نظر سرعت پردازش مناسب باشه، خیلی سمت شماست. احتمالا برای موازی کردنش کار شما خیلی سخت باشه، اونم باز دوباره گردن شماست. اما یه خوبی داره، دستتون بازه احتمالا که خیلی از کاری که دوست دارین رو انجام بدید. هم دقیقاً نقطه روبروی این میشه دیکلراتیو ها اینجوریه که یه عده اومدن دور هم دیگه گفتن که آقا برای اینکه کار دیولپر ها رو بیایم راحت تر بکنیم، کار توسعه دهنده ها ساده تر بشه، ما میایم خودمون یک زبانی درست میکنیم مثلا SQL، اون پشت یه اپتیمایزری داشته باشه که دیولپر مجبور نباشه وارد لایه‌های پایین بشه، خود اون اپتیمایزر، اون SQL انجینه بره خودش وارد لایه‌های پایین بشه، اپتیمیزیشن ها رو خودش گردن بگیره، موازی سازی ها رو خودش گردن بگیره. عملا دیولپر یه چیزی بنویسه که خیلی راحت تره، احتمالاً خطوط کد خیلی کمتری ازش میگیره، خوانایی خیلی بیشتری داره و این دقیقاً میشه مفاهیمی که پشت ابزارهای در واقع مثل موتورهای SQL و اینها موجوده. اما از اون طرف هم یه محدودیتی وجود داره، شما دستتون باز نیست، خیلی دستتون بسته است به اینکه اون SQL یا اون کلا زبان دیکلراتیو چی در اختیار شما قرار میده. اگر در اختیار شما قرار نده، اون وقته که احتمالاً شما شاید مجبور باشید برید وارد ایمپراتیو بشین، خودتون دست به کد بشین، کار دیگه ای انجام بدید یا یه چیز خیلی پیچیده ای از اون SQL برید در بیارید. اگه بخوایم مقایسه بکنید، حالا من تو این قصه اومدم توی دیکلراتیو SQL رو مثال زدم، ولی از نظر ابزاری هم مثالای خیلی جالب دیگه‌ای هم وجود داره. یکیش مثلا کافکا استریم در مقابل KSQL هست. خب
مسیج بروکر کافکا به عنوان یک مسیج بروکر خیلی معروف داره کلی جا استفاده میشه. شما میتونید بیاید روی کافکاتون از یک ابزاری استفاده کنید به اسم KSQL که اون ابزار KSQL خودش یه انجینی میاره بالا، روی تاپیک های مختلف کافکا شما سوار میشه. شما به کمک SQL به راحتی میتونید برید یه سری دیتایی رو از این تاپیک ها بکشید یا ترانسفورم کنید داخل یه تاپیک دیگه داخل کافکا بنویسید. واضحا کار یک دیولپر در ارتباط با کافکا خیلی راحت میشه وقتی داره از KSQL استفاده میکنه و اون هم بخش خوبی از پردازش ها رو و چیزی که اون پشت داره اتفاق میفته رو گردن میگیره. ولی بدیش اینه که شما خیلی وقتا دستتون بسته است برای اینکه خیلی کار رو باش انجام بدید. نقطه مقابلش میشه که استریم ها. شما برای اینکه همون کار رو بخواید برید در واقع با حالت ایمپراتیو بخواید برید انجام بدید، باید برید با جاوا یا اسکالا برید کد بزنید، از مفهوم که استریم ها استفاده کنید که عملاً که SQL خودشون پشت روی که استریم ها سوار. ولی شما در حالت ایمپراتیو خودتون باید برید دست به کد بشید، جاوا بنویسید، اسکالا بنویسید. خیلی عملاً کارتون سخت‌تر میشه، ولی از یه طرف هم دستتون بازه که هر کاری دلتون میخواد بکنید، از جمله کاری که احتمالاً نمیتونید با که SQL بکنید. یه مثال دیگهش جاوا اسکریپت و CSS، یعنی شما دقیقاً اون مدلی که CSS در واقع داره میاد دیتا رو ریپرزنت میکنه، اطلاعات رو ریپرزنت میکنه، دقیقاً مدل دیکلراتیو خیلی وقتا کار شما راحت میکنه، ریدبیلیتی خیلی بیشتری داره. از اون طرف جاوا اسکریپت شما اگه میخواید برید کار خیلی پیچیده‌تر انجام بدید که عملاً ممکنه از عهده CSS برنیاد، شما برید عملاً JS بنویسید. این دقیقاً مقایسه دیکلراتیو و ایمپراتیو هست. اما در بحث بعدی ما میرسیم به گراف لایک دیتا مدل ها. بخش خوبی از این صحبتی که ما در فصل در واقع در بخش یک این فصل کردیم این بود که ما اگه میخوایم بریم منی تو منی ریلیشنشیپ داشته باشیم، یک داستانی که خواهیم داشت این هست که عملا ما دیدیم توی هایرارکیالا داستان بود، توی دیتابیس های داکیومنت بیس داستان بود. دیدیم یه مدلی به اسم نتورک مدل اومدن دادن به خاطر ایمپلمنتیشن سختش و سختیایی که برای برنامه‌نویسی سمت یوزر داشت داستان داشت. اما یه نکته که وجود داره اینه که اومدن بعدن روی این بیشتر کار کردن، یه چیزی پیاده کردن به اسم گراف مدل ها و دیتابیس های خیلی خوبی هم برای پیاده سازیش اومدن که عملاً کار رو خیلی راحت کردن. از نظر مدل سازی توی گراف مدل ها ما عملاً چیزی که روبرو هستیم خیلی ساده است که یه سری گره اصطلاحاً داریم یا ورتیسز داریم و از اون طرف یه سری یال داریم یا یه سری اج داریم که اینها به هم دیگه در واقع این گره ها یا این نود ها از طریق یال ها یا اج ها به هم دیگه متصل میشن. انواع اقسام مثال هایی هم که در دنیای واقعی وجود داره و ما میتونیم به صورت گراف استفاده کنیم موجود. شما سوشال نتورک ها، شبکه‌های اجتماعی خوراک گراف مدل ها هستن. اشخاص مختلفی که همدیگر رو فالو کردن رو شما میتونید در نظر بگیرید که به صورت گراف داره پیاده میشه و هزار یک الگوریتم گراف بیس شما میتونید روی اونها پیاده کنید. توی حوزه وب عملاً اینکه شما یک صفحه یک سایتی وجود داره و یک لینک میده به یک سایت دیگری دقیقاً مفهوم گرافه و الگوریتم معروف پیج رنک توسط گوگل که برای عملاً ایندکسش استفاده میشه جزو معروف ترین این مثال است. یه مثال دیگهش ارتباط بین خود نقاط مختلف شهری. شما نقاط مختلف شهری که با هم دیگه ارتباط دارن، متروهای مختلف، چه میدونم ایستگاه‌های مختلف، اینا همشون عملا مدل های گراف هستن و مسیریابی و نویگیشن هم عملا مبتنی بر گراف ها در واقع داره پیاده میشه. ما برای اینکه بتونیم گراف ها رو مدل بکنیم دو تا روش معروف داریم، یکی پراپرتی گراف ها هستن و یکی در واقع تریپل استور هستن. پراپرتی گراف ها به این شکل هستن که شما میای میگی که خیلی خوب من هر کدوم از این نود ها، از این گره ها مدلشون به این شکلی که من یه سری نود دارم، یه سری یال یا اج دارم، هر نود یه دونه شناسه یکتا داره، یه سری در واقع اج یا یال دارن از این خارج میشن، یه سری دارن بهش وارد میشن، حالا اگر که ما اینو در واقع بای دایرکشنال در نظر بگیریم. و اینکه خود همون نود هم میتونه یه سری ویژگی‌هایی داشته باشه که من میتونم به صورت جیسون یا غیر جیسون به شکل کی ولیو پیر میتونم نگهداریش بکنم. مثلا شما توی چه میدونم تو همون مثال سوشال نتورکی که داریم میگیم، هر نفری که یه نفر فالو کرده ارتباط فالو خود اج است، خود اون آدم هم اطلاعات اون آدم، اسمش چیه، لینکش به عکس پروفایلش چیه، سنش چیه و اینها، ایمیلش چیه، یوزرنیمش چیه، اینا چیزایی که شما میتونید به صورت کی ولیو بیس داخل خود همون نود نگهداری بکنید. و یه سری ارتباط وجود داره، هم ریلیشن یا اج وجود داره که اون ریلیشن ها باز دوباره خودشون یک شناسه یکتا دارن
به یک نودی دارن وارد میشن، از یک نودی احتمالاً دارن خارج میشن، یک لیبلی میتونن داشته باشن و اینکه اونها هم میتونن یه سری کی ولیو پر دیتا نگه دارن. یعنی شما ارتباط بین دو نفر شاید فقط فالوور و فالوینگ ممکنه که نباشه. گفتم مثلا یه ارتباطش تو لینکدین اینه که این دو نفر تو لینکدین همدیگر هم هم فالوور و هم فالوینگ هستن، همین که واسه همدیگه ریکام نوشتن، یک ارتباط دیگری میشه. خود همون ریلیشن میتونه یه سری کی ولیو پر دیتا داشته باشه که شما میتونید داخل هر کدوم از این ریلیشن ها نگهداری بکنید. این میشه دقیقاً توی عکس هم کامل مشخصه. ما صحبت از این میکنیم که دقیقاً پراپرتی گراف چه اتفاقی براش میفته. یکی از ابزارهایی که در واقع میشه ازش صحبت بکنیم در واقع در پراپرتی گراف ها، یکی از مباحث مهم اینه که من پراپرتی گراف احتمالاً چطور میتونم آیا داخل SQL نگهداری بکنم، آیا اصلا میتونم اینو داخل SQL بریزمش. این دقیقاً این دیتایی که به صورت گراف داریم ازش صحبت میکنیم. پاسخ اینه که آره، شما میتونی بیا یه دونه تیبل درست بکنی به صورت تیبل به اسم ورتیسز که اطلاعات نودات داری نگهداری میکنی، یه دونه ورتکس آیدی داری که پرایمری کیش هم میکنی به خاطر اینکه این کاملا باید یکتا باشه و از طرف هم میخوای روش ایندکس داشته باشی که بعداً بتونی بر اساس این شناسه یکتاش پیداش بکنی. اون کی ولیو بیس دیتا ها هم به صورت پراپرتیز جیسون میتونی نگهداری بکنی. میتونی یه تیبل یال داشته باشی، یه سری اج داشته باشی که باز دوباره یه پرایمری کی داره که شناسه یکتاش هست، یکی از کدوم نود خارج شده به کدوم نود وارد شده که واضحا فورین کی داره به دیتابیس ورتیسز، و اونم باز دوباره یه سری پراپرتیز داره که شما داری به صورت جیسون نگهداری میکنی و یه سری ایندکس هم میذاره روی نقاط ابتدایی و انتهایی خود اون اج ها که راحت بتونی کوئریاتو بزنی. پس من میتونم یک پراپرتی گراف رو داخل دیتابیس SQL هم نگهداری بکنم. یکی از ابزارهایی که وجود داره برای اینکه شما بتونید این کار رو انجام بدید، اصلا کلا دیتابیس‌های در واقع گراف بیس داشته باشید، یکی از معروف‌تریناش دیتابیس نو4j که برای اینکه شما بخوای روش کوئری بزنی از زبان سایفر استفاده میکنه. این سایفر رو در واقع با وای هست، نه با سایفر با آی اشتباه گرفت که در واقع توی معمولا رمز و اینها استفاده میشه توی دیتابیس که رمز نگاری شدن. این سایفر گرفته شده از یک شخصیت در فیلم ماتریکس هست و از اونجا در واقع میاد. نکته که هست اینه که بریم ببینیم که کلا این سایفر به چه شکلیه. من توی این سمت در واقع براوزر خودم اینجا اومدم توی لوکال خودم یه دونه دیتابیس نو4j آوردم بالا و میخوام بیام یه سری دیتا داخلش بریزم، این دیتا رو با هم دیگه ببینیم و یه مثال با هم دیگه داشته باشیم که کلا این سایفر چطوری کار میکنه و چطور میشه ازش استفاده کرد. بریم با هم دیگه مثالا رو ببینیم. من اول از همه میخوام بیام یه سری دیتا رو داخل این بریزم. چه دیتایی رو میخوام بیام داخلش مدل کنم؟ فرض کنید که من یه سری در واقع آدم هستن که این آدم ها هر کدوم داخل یک شهری دارن زندگی میکنن. مثلا من داخل تهران دارم زندگی میکنم، تهران خودش یک از شهرهای ایرانه، ایران خودش تو آسیا. ارتباطی هم که وجود داره اینه که خب واضحا این تهرانه بخشی از ایرانه بخشی از آسیا. ارتباط من با تهران اینه که من الان دارم لیوزینگ میکنم، یعنی داخل تهران دارم زندگی میکنم. از طرفی مثلا خود من ممکنه جای دیگری به دنیا آمده باشم، یعنی یک ریلیشن با یک شهر دیگری میتونم داشته باشم که بورنین اونجا باشم، یعنی اونجا به دنیا آمده باشم. این دیتایی که آدم ها دارن با ریجن های مختلف رو من الان میخوام بیام داخل گراف نشون بدم. برای این کار الان داخل سایفرم یه همچین کوئری می‌نویسم، یه دونه کرییت دارم و به این شکل کار میکنه که من میگم که یه نودی دارم به اسم ایژیا که لیبل لوکیشن داره، اسمش این چیزی که میبینید اینجا داخل در واقع حالت آکولاتور به شکل جیسون تور اومده نوشته شده، این دقیقاً پراپرتی های همون کی ولیو بیس ها هستن که داره نگهداری میشه. خود آسیا اسمش آسیاست، تایپش قاره است. یه نود دیگه اینجا درست میکنم به اسم ایران که لوکیشن، پراپرتیش اینه که نیمش ایرانه، تایپش کانتری کشوره. یه شهر تهران هم درست میکنم که اون هم باز دوباره از جنس لوکیشنه و از طرفی میام یک شخصی رو در واقع اینجا ایجاد میکنم که یک پرسنیه به اسم لوسی که در واقع این شخص در واقع لوسی رو هم ما داشته باشیم. یه چیزی هم که اینجا در واقع خواهم داشت اینه که تهران بخشی از ایرانه و ایران هم بخشی از آسیاه و لوسی هم داخل تهران به دنیا آمده. من میام این رو در واقع ایجاد میکنم و همونطور که میبینید به من میگه که 4 تا لیبل درست کرده، 4 تا نود درست کرده و 3 تا ریلیشن داشته، 7 تا پراپرتی داشته. من برای اینکه برم ببینم کلا
چی شد، ما چی داریم اینجا در واقع میبینیم. الان اینجا کاملا مشخصه، شما نگاه کنین لوسی توی تهران به دنیا اومده، بورنین تهرانه، تهران خودش بخشی از ایرانه، ایران هم خودش بخشی از آسیا. اینا نودهایی هستن که موجودن، لیبل های یکسانی دارن ولی این لیبل پرسن داره ولی ارتباطشون متفاوته، تایپشون هم متفاوت. همین کارو میخوام بیام باز دوباره برای یک شخص دیگری و یک شهر دیگری میخوام بیام انجام بدم. این بار میام میگم که میخوام کرییت کنم، همین کارو میخوام برای قاره اروپا انجام بدم، برای کشور آلمان انجام بدم که بخشی از قاره اروپا است، برای شهر برلین انجام بدم که بخشی از کشور آلمانه. یک شخصی به اسم خودم، اسم حامد درست میکنم. ریلیشنی هم که میزنم اینه، میگم که برلین بخشی از آلمانه، آلمان هم بخشی از اروپاه. حامد مثلا توی تهران به دنیا اومده ولی مثلا الان داره توی برلین زندگی میکنه. این مچی هم که میبینین اول زدم به این خاطره که تهران رو من توی کوئری قبلی درست کردم. اینجا من اگه حرف از تهران بزنم که در واقع اینجا دارم بهش ریفرنس میدم، این نمیشناسه. من باید مچ کنم، نود تهران رو بیارم و اینجا ازش استفاده کنم که بهش ریلیشن بزنم. من این کارم میکنم و در واقع 4 تا لیبل، 4 تا نود، 7 تا پراپرتیز و 4 تا ریلیشن جدید درست میکنم. دوباره کوئری قبلی رو فراخوانی میکنم، برم ببینم گراف ما کلا چی شد. اتفاقی که افتاد اینه که خب گراف قبلیمون که برقراره، چیز جدیدی که اضافه شده، حامد الان توی تهران به دنیا آمده، حامد توی برلین زندگی میکنه، برلین بخشی از آلمان، آلمان هم بخشی از اروپا. حالا من میخوام چیکار کنم؟ میخوام یه سوال مطرح کنم. سوالم اینه که میخوام یه کوئری بزنم و اونم اینه که میخوام ببینم چه کسانی توی آسیا به دنیا اومدن ولی الان دارن تو اروپا زندگی میکنن. پس سوال اینه که الان کی توی آسیا، کیا توی آسیا به دنیا اومدن ولی الان دارن توی اروپا زندگی میکنن. توی این جواب الان ما نگاه کنیم، خب حامد توی آسیا به دنیا اومده، یعنی از اینجا وصل میشه میره میخوره به آسیا، از اینجا لیوزین الان اروپا. پس حامد جزو گزینه‌های درست. ولی لوسی جزو این گزینه‌ها نیست. چرا؟ چون لوسی توی تهران به دنیا اومده عملا و لیوزینش هم همونجاست. پس بنابراین الان اون جزو گزینه‌ها نمیتونه بشه. من اگه بخوام همچین کوئری بنویسم چیکار میکنم؟ میام یه همچین موردی رو الان اینجا میذارم. چی میشه؟ میگم که آقا پرسنی رو میخوام که بورن این باشه، بره ببین این تیکه که میبینین ویدین زد در 2 تا نقطه یه حالت ریکرسیو توره، یعنی انقدر برو تا برسی به نودی که همچین ویژگی داره که لوکیشنش آسیاه. پس من یک پرسنی دارم که انقدر میرم تا برسم به آسیا. از طرفی بیا کسی همین پرسنه ویژگی دیگه که میخوام داشته باشه اینه که لیوزین اروپا باشه، یعنی انقدر برو این پرسنه رو پیدا کن، انقدر برو تا برسی به این که توی اروپا زندگی کنه. پس این آدمه توی آسیا به دنیا اومده، توی اروپا داره زندگی میکنه، اسم اون آدم رو ریترن کن. من اگه اینو بزنم الان حامد رو به درستی برمیگردونه. این یه مثال کلا دستگرمی با سایفره که شما چطور میتونید از سایفر در یک دیتابیس گراف بیسی مثل Neo4j استفاده بکنید. اما این وسط یک نکته بسیار بسیار جالبی وجود داره که ما میتونیم بیشتر در موردش صحبت بکنیم و اون هم این هست که در واقع چیز بیشتری که میتونیم ازش صحبت بکنیم اینه که تو این مثالی که من الان آوردم، بذارید من اینو فول اسکرین کنم، همین مثاله رو من اگه برم سراغ این که یه چیز جالبی این وسط بخوام مطرح بکنم، بیام بگم که آقا من فرض کنید که میخوام برم در یک دیتابیس SQLی تو یک دیتابیس ریلیشنال که همون شکلی که اومدیم تعریف کردیم، یعنی یه سری نود داشتیم، یه سری ریلیشن داشتیم، این نودها و ورتیسیز ها اومده بودن از طریق ریلیشنال با هم دیگه وصل شده بودن. همین کوئری که من زدم رو میخوام بیام توی یه دونه SQL پیاده بکنم، یعنی به جای اینکه برم با سایفر بزنم توی اون دیتابیس SQL می اومدم اون گرافامو نگهداری میکردم، حالا می اومدم بین اینها ریلیشنشون رو از طریق این کوئری پیدا میکردم. چطور باید میرفتم این کارو میکردم؟ پیشنهادم اینه که قبل از اینکه کلا این جوابا رو خیلی بخواید نگاهش بکنید، توش عمیق بشین، ویدیوها رو پاس کنید، یکم خودتون روش فکر بکنید. حالا اگر که کلا پازل رو قطع کردید و برگشتید و بخواید در این مورد صحبت بکنید، نکته جالبی این وسط وجود داره که توی SQL چقدر کار شما سخت‌تر میشه.
یکی از دلایلش اول از همه اینه که شما توی SQL مفهوم ریکرسیو رو باید برید از طریق CTE خود وید ریکرسیو برید پیاده بکنید که البته اونم تو همه دیتابیس ها موجود نیست. مثلا توی پستگرسقل موجوده، توی مای SQL 57 اصلا وید نداریم، موجود نیست، از 8 به بعد اضافه شده. با فرض اینکه اصلا شما این قابلیت هم داشته باشید با یه همچین چیزی در واقع روبرو میشید. من میخوام توضیح بدم خود این SQL هایی که اینجا نوشته شده. کلا اتفاقی که داره میفته اینه، من دارم میگم که برو دنبال اونایی بگرد که در واقع از آسیا در واقع بیا تو شروع بکن، برو هر چی لوکیشن به این آسیا متصله، چیا به آسیا متصله، به این آسیا یه سری کشورها متصله، به اون کشورها یه سری شهر متصله. برو لیست هر چی شهری که به این آسیا متصله رو مثلا برو در بیار. از اون طرف یعنی برو برس به انتها، یه سری کلا یه سری شهر در میاد، یه سری کشور در میاد. همین کارم برو برای اروپا انجام بده، پس لیست همه این لوکیشن ها در میاد. حالا برو ببین تو اون آسیا مردمی که به اون لوکیشن ها بورنینن کیان، یعنی کیا تو اونا به دنیا اومدن تو همه اون لوکیشن ها. برو لیست اون مردم رو در بیار. برای همون اروپا هم یه سری لوکیشن در اومد دیگه، برلین و جرمنی هر چی کس. برو لیست اون آدما رو هم در بیار. این آدمایی که اونجا زندگی میکنن و اینجا در واقع به دنیا اومدن رو، اینا رو با هم دیگه اشتراک بگیر، میشه خروجی جوابتون. کاری به پرفورمنس نداریم، یعنی الان نمیخوایم مقایسه کنیم که پرفورمنس کدوم بهتره، فقط میخوایم از این صحبت بکنیم که چقدر پیچیده تر میشه شما توی SQL بخواید این کارو انجام بدید. یعنی شما توی سایفر 3 خط کد زدید، اینجا باید بیشتر از چه میدونم 30 خط کد بنویسید. این بحث همینجاست که ما رو به این فکر میبره که خیلی وقتها یه سری مفاهیم اگر که احیانا میبینیم داریم میریم یه کوئری رو مینویسیم، یه چیزی رو داریم میریم مدل میکنیم، به یک نقطه‌ای میرسیم که احتمالاً خیلی پیچیده شده، میتونیم برگردیم به مسئله از بالا نگاه بکنیم، چه بسا که اصلا ما توی یک دیتا مدل دیگه‌ای داریم سر میکنیم، چه بسا چیزی که عملاً ریلیشنال هست تا اگر بریم گراف بیس فکر بکنیم راحت‌تر باشه، ابزارهای راحت‌تری هم در اختیارمون باشه. و بالعکس ممکنه یه چیزی رو رفتیم گراف بیس مدل کردیم، داکیومنت بیس مدل کردیم، کارمون رو داریم پیچیده می‌کنیم با توی سری کوئری ها. همین رو اگه ریلیشنال فکر می‌کردیم، توی دیتابیس ریلیشنال می‌ریختیم، خیلی کار راحت‌تر می‌شد. این مقایسه دقیقاً همین رو می‌خواستیم نشون بدیم که این کجا در واقع داره اتفاق میفته. بریم سراغ تریپل استور ها. ما گفتیم که کلا دیتابیس های گراف بیس رو می‌خوایم بیان نگهداری بکنیم، با دو مدل روبرو هستیم، پراپرتی گراف ها و تریپل استور ها. تریپل استور ها در واقع به این شکل در واقع استفاده میشن که شما شکل بالا سمت راست نگاه کنید. من میتونم بگم که خب هر ارتباطی که داخل گراف وجود داره، یک نود اولیه وجود داره، یک نود ثانویه وجود داره و یک ارتباط بینشون. تریپل استور دقیقاً همینه، میگه شما سه تا دیتا رو بیا کلا نگهدار، بگو نود اول کی بود، نود دوم کی بود، ارتباط بینشون چی. یا اینکه اگه میخوای پراپرتی یک نود رو نگهداری، بیا بگو که خیلی خوب اون نود کیه، اون پراپرتی هم که میخوای توش نگهداری چیه. الان شما شکل بالا سمت راست رو نگاه کنید، همینه. مثلا لوسی خودش یک پرسنه، لوسی اسمش، لوسی یعنی لوسی نیم، لوسی در واقع داره یک پراپرتی نگهداری میکنه. ولی پایینترش لوسی بورن این آیداهو، این آیداهو رو که میبینه که با خودش خود آیداهو جلوتر به عنوان یک نود تعریف شده، متوجه میشه که یک ارتباط بین دو نود رو باید درست بکنه. این تعریفی که شما اینجا دارین میبینین از ارتباط بین آدم‌ها، ارتباط بین قاره‌ها یا کشورهایی که هستن، دقیقاً مثل اون مثالی که ما آوردیم، ولی به شکل تریپل استور داره نگهداری میشه. تریپل استور در یک حالت تعمیم یافته‌ای به شکل در واقع یک کانسپتی درش وجود داره به اسم RDF که به شکل XML نگهداری میشه که سمت چپ دارید میبینید کاربرد گسترده‌ای در وب داره برای اینکه دیتایی که داخل وب وجود داره رو بخوام به صورت سمنتیک نگهداری بکنن. در واقع اومدن مفهوم RDF رو درست کردن و برای اینکه بخوام بیان تو اون حالا همون مفهوم RDFی که در واقع سمت چپ می‌بینید که خیلی خیلی شبیه همون در واقع مفاهیم پراپرتی گراف و اینا هست، اگه بخواید به روش کوئری بزنید، اومدن یک زبانی رو براش درست کردن به اسم SparkQL که پایین سمت راست یک نمونهشو دارید می‌بینید select person name که فرض کنید مثلا born in United States باشه ولی lives in Europe باشه. دقیقاً معادل همون سایفر است که ما استفاده کردیم. سایفر هم خیلی شبیه، یعنی خیلی از این اومده ایده گرفته. دقت کنیم که SparkQL هیچ کاری به آپاچی اسپارک نداره و یک زبانی SparkQL که در واقع برای این کار اومد استفاده شد و اونم استفاده های خودش رو داره. اوکی، یه خلاصه بگیم از آن چیزی که در این فصل گفته شد.
اول از همه این که ما اومدیم یک تایملاینی رو گفتیم، یک گذشته‌ای رو گفتیم که مدل‌های مختلف از ریلیشنال گرفته تا برسن به در واقع به نو اسکیل ها چه مسیر رو طی کردن. توی این مسیر با مدل‌های مختلف مثل هایرارکیال، مثل نتورک، علل این که استفاده نشدن توی یک برهه‌ای و بعداً دوباره بهشون در واقع با اقبال روبرو شدن و توی دیتابیس‌های دیگه‌ای مثل گراف بیس ها، توی مثل نئو4ج یا داکیومنت بیس ها مثل مونگودی استفاده شدن چی بود. اومدیم خود نو اسکیل دیتابیس ها رو یکم صحبت کردیم، داکیومنت بیس ها و حالا گراف بیس ها هم بیشتر واردشون شدیم که دیدیم با پراپرتی گراف ها و تریپل استور ها آشنا شدیم. سایفر رو هم دیگه کنار هم دیگه تجربه کردیم. دیدیم یه مفهوم به اسم اسکیما فلکسیبیلیتی وجود داره، یکی از نقاط قوتی که ممکنه در دیتابیس های نو اسکیل بخوایم باهاش روبرو بشیم. با مفاهیم مثل دیتا لوکالیتی، نورمالیزیشن، دینورمالیزیشن آشنا شدیم که انتخاب ما برای یک مدل ریلیشنال یا داکیومنت بیس یا گراف بیس خیلی وابسته است به استفاده‌ای که ما می‌خوایم بکنیم، خیلی وابسته است به کوئری هایی که می‌خوایم بزنیم. هیچ کدوم از این دیتابیس ها قرار نیست جواب همه نیازها رو بدن، قرار نیست که برای همه کارها مناسب باشن و شما کاملا وابسته است به اینکه شما چه استفاده می‌خواید بکنید و یکی از این دیتابیس ها رو انتخاب کنید یا ترکیب از اونها رو برای اینکه بخواید نیازهای خودتون رو پاسخ بدید. در ادامه هم یه سری کوئری لنگویج ها رو دیدیم که خود مفاهیم در واقع SQL و SparkQL که اینا همشون سایفر، اینها جزو دیکلریتیو ها محسوب میشن و در کنارش اینکه شما بخواید برید وارد لول های پایینتری بشید و خودتون دست به کد بشید که مبحث ایمپراتیو است. به عنوان تمرین کاری که میتونیم بکنیم این که ما در هر کدوم از این فصل ها اسم یه سری دیتابیس میاریم و مفاهیمی که پشتشونه. یکی از کارهای خوبی که میتونیم بکنین این که برین دیتابیس ها رو بیشتر مطالعه کنین اگر تا به حال مطالعه نکردین یا باهاشون تا به حال کار نکردین. مثلا مونگودیبی، کاش دیبی، اسپرسو، ریثینک دیبی، اینا ابزارهای جالبی هستن و دیتابیس های جالبی هستن که خیلی ارزشمندن که شما بیشتر در موردشون بخونید. فقط هم به نظر من از جنس این نباشه که برید صرفا خود حالا هوم پیجشون رو نگاه کنید. خیلی خوبه که بیان یه دور بیاریدشون بالا، چند تا کوئری روشون بزنید و یکم بگردید ماهیتا جز دنبال تفاوت ها و شباهت هاشون. یعنی به جای اینکه بخوایم پرفورمنسی خیلی با هم دیگه مقایسه کنین، بگردین دنبالی که مثلا کدوم اینا داکیومنت بیسن، کدومشون گراف بیسن، کدومشون ریلیشنال بیسن، برای کدوم کارها بیشتر از کدوم داره استفاده میشه، شباهت ها و تفاوت هاشون چی هست. اینا خیلی کمک میکنه که شما در طراحیاتون جایی که مناسبه برید از یک دیتابیسی که دوست دارید و فکر میکنید که بیشتر میتونه کمک کنه بهره بگیرید. و اینکه دیتابیس نئو4j رو هم جزو این گزینه‌هایی که میتونید برید مثلا یه سوشال مدیا نتورکی رو مدل کنید، توش چند تا کوئری توش بزنید، کلی الگوریتم گراف بیس داره، میتونید برید الگوریتم‌های گراف بیسش رو از داکیومنتیشنش بردارید، چند تاشو پیاده بکنید، کلی دیتا در واقع ردی وجود داره که شما میتونید عملاً لود کنید داخل دیتابیس، به روش کوئری بزنید. برای فصل بعد این در واقع فصل ما در واقع به پایان میرسه. ما در فصل بعد کاری که میکنیم در رابطه با خود استوریج ها و اینکه دیتابیس ها دیتا ها رو چطور ایندکس میکنن برای اینکه خیلی راحت تر بشه بهشون کوئری زد صحبت میکنیم. اینجاست که ما با مفاهیم هش ایندکس ها، LSM تری ها و بی تری ها استفاده میکنیم، آشنا میشیم و جزو در واقع محبوب ترین فصل‌های من هست تو این کتاب، به خاطر اینکه خیلی خیلی کمک میکنه که ما دید پیدا بکنیم روی اینکه دقیقاً دیتابیس ها چطور دارن کار میکنن و علت بدی یا خوبی پرفورمنسشون توی اتفاقات مختلف چی هست. در رابطه با ترانزکشن پروسس ها و آنالیتیکس ها صحبت میکنیم. اینجاست که با OLTP و OLAP بیشتر آشنا میشیم و با دیتابیس های کالم اورینتد مثل کلیک هاست بیشتر آشنا میشیم. خب دوستان، خیلی خوشحالم که این فصل رو همراه من بودید. من خیلی خوشحال میشم اگر که هر گونه فیدبکی دارین حتما به صورت کامنت قرار بدید، قطعا من استفاده میکنم. ممنون میشم که اگر از این ویدیو راضی بودین اون رو لایک کنید، سابسکرایب کنید تا هر هفته در واقع فصل های مختلف این کتاب رو، آموزشش رو دریافت کنید. مرسی ازتون، موفق باشید.